درود به دوره آموزشی کار با سلاح نانچیکو. خوش اومدید. در این دوره کار با این سلاح رو به صورت تک و جفت، به صورت کاربردی و نمایشی آموزش میبینید. یعنی اینکه شما میتونید هم از حرکت هایی که یاد میگیرید به صورت کاربردی برای دفاع شخصی استفاده کنید و برای مبارزه، و همچنین میتونید از حرکت ها برای همایش ها، نمایش ها و اجرای حرکت های این سلاح برای برنامه‌های مختلف استفاده کنید. روایت‌های مختلفی در مورد به وجود اومدن این سلاح وجود داره. تعدادی از افراد معتقدند که این وسیله ابتدا در ایران برای خارکنی ازش استفاده می شده، بعد به کشورهای دیگه انتقال پیدا کرده و اونجا تبدیل به سلاح شده. و افرادی هم معتقدند که این وسیله از ابتدا در اوکیناوای ژاپن بوده که اونجا برای خرمنکوبی یا رسیدگی به اسب‌ها استفاده می شده ازش به عنوان یک ابزار و اونجا تبدیل به سلاح شده. به هر حال در اوکیناوای ژاپن در زمانی که امپراتور ژاپن میاد قانون ممنوعیت استفاده از سلاح‌ها رو میذاره که مردم نمیتونستن از سلاح‌هایی مثل شمشیر برای دفاع از خودشون استفاده کنن، میان این ابزار که ازش استفاده میشده حالا یا برای خرمنکوبی یا برای رسیدگی به اسب‌ها رو به یک جنگ افزار تبدیل میکنن، به یک سلاح تبدیل میکنن و در دفاع از خودشون ازش استفاده میکنن که رفته رفته راه خودش رو بین سبک‌های مختلف رزمی باز میکنه و به یک سلاح محبوب تبدیل میشه. خب نانچیکو دو قسمت اصلی داره: فک‌ها و اتصال دهنده. اول در مورد فک‌ها صحبت میکنیم و بعد در مورد اتصال دهنده که این دوتا فک رو به هم متصل میکنه. خب فک‌ها عموماً اندازه‌شون حدود 30 سانتی متره. حالا کمتر و بیشتر هم میشه، یعنی هیچ اندازه استانداردی براش وجود نداره که حتماً باید اون اندازه باشه، ولی حدوداً در بیشتر نانچیکوها از این اندازه استفاده میشه و فک‌ها حدوداً طولشون 30 سانتی متره. خب یک فک 4 بخش داره: قسمت فوقانی یا بالا که نزدیک به قسمتی هست که زنجیر یا حالا طناب به این قسمت متصل میشه، قسمت بالای فک، قسمت میانی، قسمت پایینی فک و انتهای فک. خب این که در هنگام اجرای حرکت ها کدوم یکی از این قسمت ها رو بگیرید میتونه خیلی بهتون کمک کنه که اون حرکت رو بهتر اجرا کنید. یعنی برای هر حرکت بهتره که از یکی از این قسمت ها استفاده کنید که بیشتر از قسمت بالایی فک استفاده میشه برای اجرای حرکت ها. خب از قسمت انتهایی هم که گاهی برای ضربه زدن استفاده میشه. خب حالا میریم سراغ اتصال دهنده، یعنی قسمتی که دوتا فک رو به هم متصل میکنه و در ادامه در مورد جنس فک ها بیشتر براتون توضیح میدم. خب اتصال دهنده گفتیم قسمتی هست که دوتا فک نانچیکو رو به هم متصل میکنه. فک 1 و فک 2 رو به هم متصل میکنه. اتصال دهنده هم از جنس طناب هست و هم از جنس زنجیر. اتصال دهنده ای که از جنس طناب هست قدرت مانوردهی بیشتری داره و حرکت ها رو باهاش میتونید نرمتر اجرا بکنید. تغییر مسیرها رو بهتر میتونید باهاش اجرا بکنید. اما عمر کمتری داره و اگر در جایی از نانچیکوتون استفاده کنید برای دفاع شخصی، با مهاجمی روبرو بشید که سلاح برنده‌ای داشته باشه و به قسمت طناب اصابت کنه، باعث ناقص شدن سلاحتون میشه. دوتا فک از هم جدا میشن و دیگه سلاحتون اون کاربردی که میخواید رو نداره. اما اتصال دهنده زنجیری که الان توی بازار بیشتر ازش استفاده میشه عمر بالاتری داره و اگر سلاحی هم بهش اصابت کنه بریده نمیشه و مقاومت بالایی داره. در گذشته بیشتر از طنابی استفاده میشده و در زمان حال بیشتر از اتصال دهنده زنجیری استفاده میشه. اندازه این حالا زنجیر یا طناب، این اتصال دهنده، هیچ عدد استانداردی براش تعیین نشده که مثلا باید چقدر باشه. از حدوداً 2 الی 3 سانتیش هست تا 10 الی 15 سانتیش رو من توی بازار دیدم که حالا شما مناسب با سایز دستتون و اینکه با کدوم راحت ترید میتونید انتخاب کنید که
از چه نانچیکویی با چه سایز اتصال دهنده ای استفاده کنید. اما بیشتر از نانچیکوهایی که اتصال دهندهشون کوچکترن، حدوداً 3 سانتن، 4 سانتن، 6 سانتن، برای نمایش استفاده میشه چون سرعت عمل بالاتری باهاش دارن، و از نانچیکوهایی که اتصال دهنده بلندتری دارن بیشتر برای اجرای حرکت‌های کاربردی، دفاع شخصی و مبارزه استفاده میشه چون ضربه‌های سنگین‌تری رو میتونن باهاش اجرا بکنن و قدرت ضربه افزایش پیدا میکنه، تخریب ضربه ها افزایش پیدا میکنه و یک سری از حرکت ها رو هم باهاش میشه راحت تر اجرا کرد. خب دیگه حالا شما باید مناسب با سایز دستتون و اینکه انتخابتون کدومه، یعنی بیشتر برای دفاع شخصی میخواید تمرین کنید یا نمایش، انتخاب کنید که از چه سایز اتصال دهنده ای استفاده کنید. وقتی میخواید نانچیکو رو تهیه کنید میتونید برید امتحان کنید توی مغازه، ببینید با کدوم راحت ترید. خب این از اتصال دهنده. حالا فک های نانچیکو از جنس های مختلفی تولید میشن: چوب، شیشه، پلاستیک، ابری و فلزی. از شیشه‌ای که برای نمایش کاملا استفاده میشه. از ابری هم زمانی استفاده میشه که ما در ابتدای مسیر هستیم و میترسیم که توی اجرای حرکت ها مثلا به خودمون آسیب برسونیم، به آرنجمون، به سرمون نانچیکو اصابت کنه و ما آسیب ببینیم. برای افراد خردسال هم خیلی وقتها استفاده میشه که همیشه باش کار میکنن چون همیشه اساتید نگرانن که به خودشون آسیب برسونن. به هر حال در ابتدای راه میتونید از نانچیکوهای ابری استفاده کنید، هم سبک هستن و هم ایمن که آسیب نبینید. اما به این معنی نیست که حتما باید از اول با نانچیکوی ابری شروع کنید و میتونید همون ابتدا از نانچیکوی چوبی و فلزی هم استفاده کنید. خب یک سری نانچیکو هم هستن که پلاستیکی هستن و بیشتر لوله‌ای هستن و حالا برای نمایش ها ازشون استفاده میشه که تزیینشون میکنن و ازشون استفاده میشه. سبک هستن و میشه باهاشون سریع حرکت ها رو اجرا کرد که حدوداً اتصال دهنده هاشون هم کوتاه هستن چون برای نمایش هستن تا بشه حرکت های زیادی رو باهاشون با سرعت بالا اجرا کرد. خب حالا نمونه های دیگه هم هست که برای نمایش استفاده میشه که فلزی هستند و سبک. تو خالی هستن و از جنسی استفاده میشن که سبک هستن و همونطور که میبینید اتصال دهنده شون حدوداً 5-6 تا دونه زنجیر هست و حدوداً 5-6 سانته. خب فلزی های دیگه ای هم داریم که به صورت کاربردی ازشون استفاده میشه و کم ازشون برای نمایش استفاده میشه که فلزی های سنگین هستن. حالا هم تو پرش هست هم تو خالیش. میبینید که دونه های زنجیرش بلندتره، بیشتره و اتصال دهندش بلندتره. خب این نانچیکوها بیشتر برای دفاع شخصی ازشون استفاده میشه که تو پر هم هستن. میبینید الان. حالا نمونه دیگه ای هم داره که به این شکل تو خالی هست اما باز اتصال دهندش بلنده و سنگینه که باز برای دفاع شخصی ازش استفاده میشه. نانچیکوهای فلزی یک بدی که دارن اینه که وقتی شما زیاد باشون کار بکنید دستتون عرق بکنه، ممکنه از دستتون لیز بخوره و این که اگر برای دفاع شخصی ازش استفاده کنید ضربه هاشون تخریب بالایی داره و اگر اصابت کنه به مهاجم آسیب زیادی بهشون میزنه. و اما جنس دیگه‌ای که وجود داره نانچیکوهای چوبی هستن. نانچیکوهای چوبی ما بین نانچیکوهای پلاستیکی و فلزی هستن. آسیبی که نانچیکوهای فلزی میزنن رو نمیزنه و آسیبش از نانچیکوهای پلاستیکی بیشتره. یعنی ما بین این دوه. برای دفاع شخصی مناسب تره چون آسیب کمتری ایجاد میکنه اما کاربرد داره. اون حالا به میزان مناسبی که میخواید ضربه وارد کنه، تخریب ایجاد کنه رو ایجاد میکنه. یک مزیت دیگه که نسبت به فلزی داره اینه که وقتی دستتون عرق کنه به خاطر خاصیت چوب از دستتون لیز نمیخوره و بیشتر میچسبه به دستتون و مناسب تره. اما خب باز یه بدی داره که اگر به جسم سختی اصابت کنه ممکنه که چوب بشکنه و سلاحتون ناقص بشه.
اما توصیه من اینه که هم با چوبی تمرین کنید و هم با فلزی اگر هدفتون کاربردی بودنه، و برای نمایش هم که از پلاستیکی بیشتر استفاده میشه یا فلزی های سبک، و حالا بیشتر از پلاستیکی استفاده میشه، فلزی باز کمتر، چون هنوز اونجا میخوان سریعتر عمل بکنن توی نمایش. پلاستیکی سبکتره و هر جور که حالا اون فلزی سبک باشه قطعاً از پلاستیکی سنگین تره. به هر حال اگر برای دفاع شخصی خواستید استفاده کنید، چوبی و فلزی، حالا با توضیحاتی که گفتم دیگه خودتون تصمیم بگیرید از کدوم استفاده کنید. چوبی تخریب کمتری داره، توی دست لیز نمیخوره و ممکنه بشکنه. فلزی تخریب بالاتری داره، نمیشکنه، اما اگر کف دستتون عرق بکنه و بخواید زیاد باش کار بکنید ممکنه توی اجراها از دستتون لیز بخوره. و از پلاستیکی هم برای نمایش میتونید استفاده کنید، از فلزی های سبک میتونید برای نمایش استفاده کنید، از نانچیکوهای ابری برای شروع یادگیریتون میتونید استفاده بکنید، و اگر خواستید قدرت مانوردهی نانچیکوتون بالاتر باشه از نانچیکوهای با اتصال دهنده طناب استفاده کنید. اگر میخواید عمر بیشتری داشته باشه و برای دفاع شخصی کاربردی تر باشه از اتصال دهنده هایی، از نانچیکوهای با اتصال دهنده های زنجیر استفاده کنید. اگر برای نمایش خواستید استفاده کنید نانچیکوهایی بگیرید که اتصال دهندهشون کوتاه‌تره، و اگر برای دفاع شخصی خواستید متوسط یا بلندتر باشه به نسبت نانچیکوهای نمایشی. یعنی مثلا اگر نانچیکوهای نمایشی 3 تا 4 تا دونه زنجیر داشت، 5 تا دونه زنجیر داشت، شما اگر برای دفاع شخصی مثلا میخواید بگیرید 9 زنجیره بگیرید، 7 زنجیره بگیرید، 12 زنجیره بگیرید و زنجیرش بلندتر باشه، چون هم توی اجرای یک سری از حرکت ها راحت ترید و همین که قدرت سلاحتون بیشتر میشه. خب با سلاح نانچیکو آشنا شدیم که از کجا اومده و چه قسمت هایی داره، مناسب با هدفمون چه نانچیکویی رو انتخاب کنیم و غیره. در ادامه بهتون میگم چطوری با دوره تمرین کنید، گارد، جابجایی و اجرای ضربه ها رو آموزش میدید بهتون.